وقتی صحبت از توان دفاعی یک کشور می شود، بسیاری از مردم بلافاصله به جنگنده‌ها، موشک‌ها یا تانک‌ها فکر می کنند. اما واقعیت این است که دفاع از یک کشور تنها به یک سلاح یا یک سامانه وابسته نیست. در دنیای امروزه، امنیت هر کشور حاصل همکاری ده‌ها بخش مختلف است. از رادارهای هشدار زود هنگام گرفته تا سامانه‌های پدافند هوایی، از نیروی هوایی و دریایی تا یگانهای زمینی، پهپادها، سامانه‌های ارتباطی و جنگ الکترونیک. ایران نیز طی دهه‌های گذشته تلاش کرده مجموعه‌ای از این توانمندی‌ها را توسعه دهد یا ارتقا دهد. اما این تجهیزات دقیقاً چه هستند و هر کدام چه نقشی در ساختار دفاعی کشور ایفا می‌کنند؟ در این مطلب نگاهی دانستنی و تحلیلی به مهمترین بخش‌های توان دفاعی ایران خواهیم داشت. نخستین حلقه دفاع از هر کشوری سامانه‌های شناسایی و هشدار زودهنگام هستند. اگر یک تهدید به موقع شناسایی نشود، حتی پیشرفته ترین سامانه‌های دفاعی نیز فرصت کافی برای واکنش نخواهند داشت. به همین دلیل رادارهای برد بلند یکی از مهمترین اجزای هر شبکه دفاعی محسوب می‌شوند. این رادارها وظیفه دارند فضای اطراف کشور را به طور مداوم پایش کنند و هر گونه هدف هوایی را تا حد امکان زودتر شناسایی و اطلاعات آن را به مراکز فرماندهی منتقل کنند. پس از شناسایی نوبت به سامانه‌های پدافند هوایی می‌رسد. ایران طی سال‌های گذشته سامانه‌های مختلفی را در این حوزه به کار گرفته و همچنین برخی سامانه‌های بومی را توسعه داده است. هدف این سامانه‌ها ایجاد لایه‌های مختلف دفاعی است، به این معنا که تهدیدهای احتمالی در فاصله‌ها و ارتفاعهای متفاوت رهگیری شوند. در یک شبکه پدافندی معمولاً از سامانه‌های برد بلند، برد متوسط و برد کوتاه در کنار یکدیگر استفاده می شود تا پوشش دفاعی کاملتری ایجاد شود. اما دفاع هوایی تنها به موشک‌های زمین به هوا محدود نیست. جنگنده‌های رهگیر نیز بخش مهم از این ساختار هستند. هرچند بخش قابل توجهی از ناوگان هوایی ایران به دهه‌های گذشته تعلق دارد، اما این هواپیماها در سال‌های مختلف تحت برنامه‌های تعمیر، بازسازی و ارتقا قرار گرفتند. علاوه بر این، مقام‌های ایرانی از برنامه‌هایی برای نوسازی تدریجی ناوگان هوایی نیز سخن گفتند. در هر صورت، نقش اصلی جنگنده‌ها در ساختار دفاعی، رهگیری اهداف هوایی و پشتیبانی از سایر نیروهاست. در کنار جنگنده‌ها، پهپادها به یکی از مهمترین ابزارهای دفاعی تبدیل شده‌اند. پهپادها می‌توانند مأموریت‌های شناسایی، مراقبت و در برخی موارد مأموریت‌های رزمی انجام دهند. مهمترین مزیت آنها امکان حضور طولانی مدت در منطقه مأموریت و کاهش خطر برای خدمه انسانی است. به همین دلیل بسیاری از ارتش‌های جهان سرمایه‌گذاری گسترده‌ای روی توسعه این فناوری انجام داده‌اند. یکی دیگر از اجزای مهم توان دفاعی نیروهای دریایی هستند. امنیت مسیرهای دریایی، حفاظت از سواحل و انجام مأموریت‌های گشت‌زنی از وظایف اصلی این نیروهاست. شناورهای رزمی، قایق‌های تندرو، سامانه‌های ساحل به دریا و تجهیزات شناسایی دریایی همگی در کنار یکدیگر برای حفاظت از آب‌های سرزمینی به کار گرفته می‌شوند. در سال‌های اخیر توسعه تجهیزات بدون سرنشین دریایی نیز به یکی از روندهای مهم در جهان تبدیل شده است. در حوزه زمینی نیز خودروهای زرهی، توپخانه، سامانه‌های موشکی، کوتاه برد، تجهیزات مهندسی رزمی و سامانه‌های ارتباطی نقش مهمی در دفاع ایفا می‌کنند. هرچند توجه رسانه‌ها بیشتر به تجهیزات بزرگ جلب می‌شود، اما کارشناسان نظامی معتقدند موفقیت عملیات زمینی تا حد زیادی به هماهنگی میان یگانها، آموزش نیروها و
پشتیبانی لوجستیکی وابسته است. یکی از موضوعاتی که کمتر دیده می شود جنگ الکترونیک است. امروزه بسیاری از درگیری‌ها پیش از شلیک نخستین گلوله آغاز می شوند. اخلال در ارتباطات، حفاظت از شبکه‌های خودی، مقابله با سامانه‌های هدایت و مدیریت طیف الکترومغناطیسی بخش مهمی از توان دفاعی مدرن را تشکیل می‌دهند. در بسیاری از جنگ‌های اخیر، عملکرد سامانه‌های جنگ الکترونیک تأثیر قابل توجهی بر روند عملیات داشته است. موضوع مهم دیگر شبکه فرماندهی و کنترل است. تصور کنید یک رادار هدفی را شناسایی کند، اما این اطلاعات با تأخیر به سامانه‌های دفاعی برسد. در چنین شرایطی ارزش شناسایی اولیه کاهش پیدا می‌کند. به همین دلیل کشورهای مختلف تلاش می‌کنند همه تجهیزات خود را در قالب یک شبکه یکپارچه به هم متصل کنند تا اطلاعات در سریع‌ترین زمان ممکن میان واحدهای مختلف جابجا شود. این مفهوم که با عنوان نبرد شبکه محور شناخته می‌شود، امروزه یکی از اصول اساسی دفاع مدرن به شمار می‌رود. از سوی دیگر آموزش نیروها به همان اندازه تجهیزات اهمیت دارد. داشتن سامانه‌های پیشرفته بدون خدمه آموزش دیده کارایی چندانی نخواهند داشت. به همین دلیل آموزش مداوم خلبانان، نیروهای پدافندی، کارشناسان فنی و فرماندهان بخش جدایی ناپذیر از هر برنامه دفاعی است. در بسیاری از کشورها بخش بزرگی از بودجه دفاعی صرف آموزش، رزمایش و حفظ آمادگی عملیاتی می شود. همچنین نباید از اهمیت زیرساخت‌های پشتیبانی غافل شد. تعمیرات، نگهداری، تأمین قطعات، مراکز فنی و انبارهای لوجستیکی همگی عواملی هستند که امکان استفاده مداوم از تجهیزات را فراهم می کنند. یک سامانه پیشرفته زمانی ارزش عملیاتی دارد که در هر لحظه آماده استفاده باشد. در نهایت اگر بخواهیم توان دفاعی ایران را به زبان ساده توصیف کنیم، باید گفت این توان بر پایه چند لایه مختلف شکل گرفته است: شناسایی و هشدار زودهنگام، پدافند هوایی، نیروی هوایی، نیروهای زمینی و دریایی، پهپادها، سامانه‌های ارتباطی، جنگ الکترونیک و شبکه فرماندهی. هر یک از این بخش‌ها به تنهایی اهمیت دارند، اما قدرت واقعی زمانی ایجاد می‌شود که همه آنها به صورت هماهنگ عمل کنند. به همین دلیل بسیاری از تحلیلگران نظامی معتقدند در نبردهای امروزه پیروزی تنها به داشتن پیشرفته‌ترین سلاح وابسته نیست، بلکه به توانایی ترکیب اطلاعات، سرعت تصمیم گیری، آموزش نیروها و هماهنگی میان همه سامانه‌ها بستگی دارد. از همین رو آینده توان دفاعی هر کشور از جمله ایران بیش از هر زمان دیگری به توسعه فناوری، بهبود شبکه‌های ارتباطی، ارتقای سامانه‌های شناسایی و افزایش هماهنگی میان نیروهای مختلف وابسته خواهد بود. زیرا در میدان نبرد مدرن قدرت واقعی نه در یک تجهیز خاص، بلکه در عملکرد یک پارچه کل ساختار دفاعی معنا پیدا می‌کند. ایلام در حال پروازه. رادار زمینی خبر نزدیک شد. به نظر شما ایران چه تجهیزات جدیدی برای دفاع از خودش داره؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.